هنوز داری الگوی جداگانه میکشی؟ بیا تا بهت یاد بدم چطوری مستقیم روی پارچه طراحی کنی. با این روش شومیز گره‌دار رو بدون کاغذ الگو دوختیم. برای این مدل شومیز بهتر از پارچه‌های ریزش‌دار استفاده کنید. پارچه‌ای که آهار داشته باشه نمیتونید گره خوبی در آخر کار داشته باشید. این مدل مناسب کسایی که شکم خیلی بزرگی دارن نیست. فردی تا سایز 44 هم میشه این شومیز رو با 1 متر پارچه دوخت. پارچه رو از ارد دولا میکنیم. من برای اینکه از حد اکثر پارچه‌ام استفاده کنم، گشادی شومیز رو که 1/4 دور سینه فرد به اضافه 3 سانتی متر هست رو برای الگوی جلو و پشت علامت زدم و بقیه پارچه رو به گره جلوی لباس اختصاص دادم. از دولای باز پارچه به اندازه 6 سانت به سمت داخل علامت میزنیم و بعد خط جلوی لباس رو رسم میکنیم. این پایینم بر طراحی گره لباس هستش. برای کسی که اندازه دور سینه‌اش 106 هستش ما فقط 6 سانت اضافه داریم که علامت بزنیم. اگه دور سینه شخص از این هم کوچیک‌تر باشه، فرد لاغرتر باشه، بیشتر میتونید این قسمت رو جا بزنید. از بالای این خط ما شروع می‌کنیم یقه رو طراحی کردن. از این گوشه به اندازه 8 سانتی متر وارد میشیم و علامت میزنیم. این میشه فرو رفتگی یقه جلومون. حالا میخوایم یقه 7 رو طراحی کنیم. شما میتونید توی تنتون هم اندازه بگیرید که بازی یقه رو چقدر میخواهید. من عدد 14 رو انتخاب کردم و علامت زدم. بین عدد 12 تا 16 هر عددی رو که دوست داشتید علامت بزنید. میتونید یقه‌تون رو 7 تیز در بیارید که اینجا من با استفاده از خطکش تبدیلش کردم به 7 هلالی. اینو سلیقه‌ای هستش. بعد از طراحی یقه میریم سراغ مرحله بعدی. توی مرحله بعدی ما از خط وسط جلو اندازه گشادی شومیز برای بالاتنه جلو رو که 1/4 دور سینه به اضافه 3 سانتی متر هست رو علامت میزنیم. این میشه گشادی شومیزمون. قد این شومیزم باید بین 55 تا 60 سانتی متر در نظر بگیرید. بلندتر زیبا به نظر نمیاد. قد شومیز رو هم از گوشه گردن اندازه میگیریم و علامت میزنیم و این خطها رو به صورت قائمه به هم وصل میکنیم. خب دوستان، اگه تا اینجای آموزش همراه من بودید و این روش رو مناسب دیدید، حتما ویدیو رو لایک کنید. اگه فکر میکنید که این روش برای دوستانتون هم قابل استفاده است، برای اونها هم بفرستید. بریم سراغ خط سرشونه. ببینید عرض پارچمون 150 سانتی متر بود، دولا کردیم. من 8 سانت برای یقه جلو، 8 سانت یقه پشت در نظر گرفتم. بین این دوتا رو اندازه میگیرم، تقسیم بر 2 میکنم، وسط رو علامت میزنم. قد آستینم تا اینجا میشه. من میخوام یه آستین سرخود طراحی کنم. از جایی که علامت زدم این وسط 3 سانتی متر پایینتر رو نشونه گذاری میکنم. از این نشونه شروع میکنم به رسم شیب سرشونه. شیب سرشونه رو به صورت یک خط صاف وصل میکنیم به گوشه گردن. بعد از انتهای این خطی که کشیدیم به اندازه 18 سانتی متر علامت میزنیم و یه خطی رو رسم کنیم. این میشه گشادی انتهای آستین سرخودمون. حالا بریم سراغ کشیدن خط پهلو. از پایین لباس به صورت 90 درجه یه خطی رو رسم کنیم تا نزدیکی انتهای آستین. بعد این قسمت رو باید به صورت هلالی شکل به هم وصل کنیم. این شد الگوی جلوی لباسمون. تو این مرحله باید شما یه الگویی به رنگ این خطوط قرمز داشته باشید. توی مرحله بعدی بریم سراغ طراحی گره جلوی لباسمون. به اندازه بلندی گره دقت کنید. اگه میخواید گره رو به صورت پاپیون در بیارید باید بلندتر در نظر بگیرید. ببینید از این پایین ما 10 تا 15 سانتی متر میایم بالا. از قسمت خط جلوی لباس هم از این جایی که نشون دادم 4 الی 5 سانتی متر به سمت بیرون علامت میزنیم. حالا این دوتا نقطه رو به هم وصل میکنیم، یه خطی رو به صورت مایل میکشیم و ادامه بدیم. 35 سانتی متر ادامه میدیم. ببینید برای اینکه با 1 متر پارچه این مدل رو بدوزیم فقط 6 سانت جلوی خط CFمون جا داریم. وقتی میخوایم ما این دوتا نقطه رو به هم دیگه وصل بکنیم میزنه بیرون. چیکار میکنم؟ پس من این 15 سانت رو یه مقدار بیشتر میگیرم، میکنم 17 سانتی متر. از خط کمر میرم بالا. هیچ مشکلی هم پیش نیومد و خطم رو رسم میکنم. خب از این نقطه که میبینی 3 الی 4 سانتی متر میام بیرون. بعد از یقه وصل میکنم به این خط اوری. از یقه وقتی که دارم این خط رو میکشم باید به سمت داخل به صورت هلالی رسم بشه. یک مقدار دقت لازمه که این هلالتون منظم از یقه به سمت خط اوری به پایین وصل بشه.
از انتهای این خط به اندازه 4 سانتی متر به صورت زاویه قائمه ادامه میدیم. بعد وصل میکنیم به خط پهلو. میریم سراغ هلال کردن گرمون. از اینجا 1 سانت میام به داخل، اینجا رو هلال میکنم. بعد این خط اوریب رو هم که به پهلو وصل کردیم 1 سانت میام داخل، اینم به این شکل هلال میکنم. این باعث میشه که گره ما زیباتر بشه. توی مرحله بعدی از این خطوطی که کشیدم برش رو شروع میکنم. این میشه الگوی بالاتنه جلو. حالا بعد از اینکه الگوی بالاتنه جلو رو در آوردیم چیکار میکنیم؟ باقی پارچمون که این قسمت هستش رو صاف میکنم. الگوی بالاتنه جلو رو روی این قسمت قرار میدم. گشادی یقه، اندازه سرشونه، گشادی آستین و مثل الگوی بالاتنه جلو برش میدیم. فقط حواسمون باشه که برای گودی گردن 1.5 سانتی متر تا 2 سانتی متر از گوشه پایین میایم، هلال یقه پشت رو رسم میکنیم. حواستون باشه که بیشتر از 2 سانت گودی یقه پشت رو علامت نزنید. ممکنه سرشونه به سمت جلو کشیده بشه یا لقی یقه پشت ایجاد بشه. برای سجاف یقه پشت از یه نوار اوریب از خود پارچه استفاده کردم. سجاف یقه جلو یه مقدار متفاوته. خب بخش اصلی که دوخت سجاف یقه 7 و گره جلو لباس هست تو ویدیو بعدی قرار داره. من تمام فوت و فنا رو آموزش دادم، از تکنیک دوخت سجاف یقه 7 تا دوخت حرفه‌ای گره. ویدیو بعدی رو از دست ندید، ما رو دنبال کنید، زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض اینکه ویدیو دوخت رو گذاشتم اولین نفری باشید که اون رو میبینه و شروع میکنه به دوختن این مدل زیبا.